ای پیامبر، ای امینی رازگو، ای معلم در جهانی چارسو، از خدای عرش اعلی صد سلام، بر روانی پاکی تو باشد مدام. بهر ما نعمت شدی از کردگار، چون تو ما را نیچ آموزگار. دینی پاکت سر عالم باز گفت، حکمتت اسرار آدم باز گفت. صد گرهی بسته را بر ما گشاد، دور کردی جان ما از هر فساد. چشمی بسته باز کردی ای امین، چون تو خدمت کس نکرده در زمین. آدمی را سر بلند برداشتی، قیمتی او را بلند نفراختی. آن زمان چشمت به عالم باز شد، در جهان فصلی بهار آغاز شد. صاحبی خلقی عظیمی مصطفی، رحمتی حق بر جهان مجتبی. تو مرا افتاد بر رویت نظر، از اب و ام گشته محبوب تر. یار و اصحابت امامان جهان، روزی مرگی سعد رقصید آسمان. چون ملائک روی دنیا بودن، تخم دین کارید از اینجا رفتن. از بیابان شدن ربانیان، او معلم ساخت صحرایان. عالمی اندر جهالت متبع، حال انسان اندر آن آشفته تر. آمد و دستی بشر بگرفت و گفت، تا بکی در جهل میخواهی نهفت. مکه را پیغام لا تسریب داد، مشرق و مغرب زمین تعمیر داد. به معلم در جهان بودن خطاست، با معلم را تا دارالبقاست. پند سرورگیر تا رهبر شوی، در سمای این جهان اختر شوی. از گلستانش برون پای منه، تا نگردد روزگارت پرگره. از مقامی مصطفی دانی که کیست، او به نزدیکی خدا دانی که کیست. نوح و ابراهیم و موسی کلیم، مرسلانی آن خداوندی عظیم. جمله زیری پرچمی احمد روند، بعد تا داخل جنت شوند. امتی ارزنده اقوام باش، چون ابوذر عالمی اسرار باش. از ابی وقاص و خالد یادگیر، راه و رسمی دین به دندان بازگیر. چون ابودردا و بو موسی بشو، در ره اسلاف رو بیرون بشو. یثربی بودند و مغربی شدند، اندلوسی و خراسانی شدند. هجرت کردند در روی زمین، تا رسانند خلق را دینی مبین. بو ایوب رفت سوی اهل روم، روی کشتی بود دور از مرز و بوم. روی بحر آمد اجل او را سرا، رفت از دنیا که بود اون چون چرا. گفت قسطنطین قبر من کنید، از هدایت خاک روم عنبر کنید. این چونین بودند و اصحابی رسول، غصه دینی خداوند را حمول. آرزوی هر یک تمکین دین، سیرتی ایشان نگر تسکین بین. قیصری را پشتی پا انداختم،
بوذری را پیشه خود ساختند، در دیاری که حکومت داشتند عالم پر از عدالت ساختند. دفتری تاریخ سفید از نامشان، آدمی در عالمش مدیونشان. آدمی کی داند اسرار خودی، تا نگیرد درس از پند نبی.